خدا در لحظه به لحظه نصرتش رو داره بر این ملت نازل میکنه. سروران بزرگوار، همین موشکایی که ما میشنویم هی موج اول، موج دوم، موج دهم، موج پنجم رفت، تلاویو و حیفا رو به خاک یکسان کرد، فلان ناو رو زد، فلان پایگاه نظامی آمریکا رو زد. ما یه چیزی میگیم، یه چیزی میشنویم. سروران بزرگوار، اون لحظه ای که این موشک داره پرتاب میشه تا به هدف داره اصابت میکنه، شما میدونید از چه لایه هایی داره رد میشه. لحظه ای که این موشک آتیشش روشن میشه، رصد لحظه ای تمام ماهواره های آمریکا مثل ماهواره SBIRS روی اون قرار میگیره، بتونه او رو شناسایی بکنه، بتونه رصدش بکنه، بتونه نابودش بکنه. لحظه ای که این موشک پرتاب میشه، قفل راداری اتفاق میفته. از شمال ترکیه تا جنوب خلیج فارس 2000 کیلومتر رادارها روی این موشک ما سوار میشن، پدافندها شروع میکنه شلیک کردن، بتونه این رو از بین ببره. از اون رد میشه، شروع میشه طرح برای متلاشی کردن این موشک از ناوهای مجهز SM-3. تمام اینها از دریای مدیترانه تا دریای عمان روی این موشک سوار میشن که بتونن این موشک رو منهدم بکنن. از اینها رد میشه، تازه به سرزمین های اشغالی میرسه، وارد تور پدافندی میشه. حالا باید از سامانه پیکان 3 عبور بکنه، از سامانه پاتریوت عبور بکنه، از سامانه تاد عبور بکنه. از اون رد میشه، به موشک فلاخن داوود میرسه، به تمام تیربارها میرسه. 5 لایه گنبد آهنین، 3 لایه متحرک، 2 لایه ثابت، از تمام اونها عبور میکنه. اون موقع تلاویو و حیفا رو با خاک یکسان میکنه. آیا این نصرت الهی هست یا نیستش؟